یه موقع‌هایی وسط دود و آتیش وقتی که همه دارن فرار میکنن، یه نفر داره میره به مرکز حادثه، همون جایی که هر ثانیه‌اش بوی مرگ رو میده. خنثی‌سازی بمب یعنی رقابت با زمان و فرشته مرگ، یک بازی خطرناک که جای اشتباه اصلاً توش نیست. اینجا مرز بین زندگی و مرگ به اندازه چرخوندن یک فیوزه و فقط حرفه‌ای‌ها و قهرمان‌ها میتونن از این مرحله عبور بکنن. درود بر شما، من جلال هستم و اینجا هم زاغ مدیاس، یک روایت بسیار جذاب و این بار متفاوت رو براتون آماده کردم. تا پایان ویدیو همراه من باشید. امروز میخوایم بریم سراغ معرفی یکی از قهرمانهای گمنام جنگ، کسی که جونش رو گذاشت وسط معرکه با دل و جرأت و ترس خودش توی 1742 مأموریت پرخطر شرکت کرد و بیش از 5000 بمب رو خنثی کرد و بارها مرگ رو با چشمان خودش دید، اما نذاش فاجعه اتفاق بیفته و مردم کشته بشن. تو این ویدیو میخوایم بهتون نشون بدیم که این قهرمان چه چیزهایی رو از سر گذرونده. با روایت خاطرات خودش از زبان خودش میخوایم این روایت رو براتون تعریف کنیم. میخوایم بریم سراغ دنیای تصمیم در ثانیه ها که هر لحظه ممکنه همه چیز اونجا به هم بریزه. روایت معلم و سرتیم خنثی‌سازی نیروی هوایی ارتش. ایشون اینطور شروع میکنه که میگه باور کن کسی نیست که از بمب نترسه مگر اینکه واقعا هیچی نفهمیده باشه از بمب یا دیوونه باشه. همه فکر میکنن من وقتی میرم بالای یک بمب 500 کیلویی میشینم راحت و خونسرد برای خودم این بمب رو خنثی میکنم و ترسی هم ندارم، ولی اصلا اینطوری نیست. من از همه بیشتر میترسم، چون خوب میدونم که اگر این بمب منفجر بشه چه اتفاقی برام میافته. یه وحشتی همیشه هست توی دلم که هیچ وقت کسی اون رو نمیبینه. من خودم هر لحظه اون رو حس میکنم. بذارید براتون تعریف بکنم. همه چیز آروم بود تا اینکه تابستون 59 رسید و یهو همه چیز عوض شد. عراق بی مقدمه بعد از ظهر 31 شهریور حمله کرد. چند تا از پایگاه‌های نیروی هوایی رو بمبارون کرد. من اون موقع 21 سالم بود. تهران بودم. خبر که رسید قلبم داشت از توی سینه میزد بیرون. راستش اولویت ما پایگاه یکم بود. اولش اصلاً آماده جنگ نبودیم، ولی خدا را شکر تجهیزاتمون سر جاش بود و همه چیز آماده بود. اون شب بعد از اینکه باند مهرآباد رو بمبارون کردن هنوز گیج بودم. صدای آژیر توی گوشم زنگ میزد. بوی دود، بوی سوخت همه جا رو گرفته بود. نزدیک صبح یعنی روز اول مهر خودم رو رسوندم به بچه‌ها. مهرآباد شلوغ بود. چشمم افتاد به هواپیماهایی که از عملیات بزرگ برگشته بودند، از دل خاک عراق برگشته بودند و عملیات بمبارون خودشون رو انجام داده بودند. یهو دیدم زیر یکیشون یه بمب هنوز آویزونه. همون لحظه همه چیز برام کند شد. یه جور سنگینی اومد روی قفسه سینم، اما بچه‌ها سریع رفتن سمتش رو جداش کردن. هوای پایگاه انقدر سرد شده بود که نفسام بخار میکرد، ولی پیراهنم خیس عرق بود. از ترس، از هیجان، از اینکه میدونستم از این لحظه به بعد قرار همه چیز عوض بشه. خنثی کردن بمب هیچ وقت کار آسونی نبوده، ولی وقتی که جنگ میاد سراغت دیگه فرصت فکر کردن نداری. یکی رو خنثی میکنی، میری سراغ بعدی و بعدش میری دوباره یه بمب دیگر رو خنثی میکنی تا وقتی که دیگه نفست هم بوی TNT رو میگیره.
خنثی کردن بمب واقعا یه کاریه که هر کسی نمیتونه اون رو انجام بده. اوایل جنگ ما یه مشکلی داشتیم، ما فقط بمبای آمریکایی رو کار کرده بودیم و خنثی کردن اونها رو بلد بودیم، اما بمب روسی حتی از نزدیک هم اونها رو ندیده بودیم، ولی حالا باید همونا رو خنثی می‌کردیم. یه شب از شبای احیای مارمزون بود. شهر ساکت بود ولی آسمون نه. عراق دوباره حمله کرد. یکی از بمب‌ها خورد وسط خیابون فرهنگ، پایین میدون منیریه. هواپیمای عراقی اون شب 2 تا بمب انداخته بود. یکیشون همین بود و یکی دیگه‌شون عمل نکرده بود. خبر رسید. فهمیدیم که رفته توی خونه یه پیرمرد و یه پیرزن. سریع من و یکی از بچه‌ها رفتیم سراغش. رسیدیم دیدیم بمب افتاده توی یه چاه توالت. حداقل 8 متر پایین رفته بود توی انباری چاه. 2 طبقه رو له کرده بود، هرچی مصالح و هر چقدر طبقه بود رو خورد کرده بود، رفته بود پایین. توی این موقعیت ها همه چیز توی ثانیه ها رقم میخوره. اون لحظه اگر ما یه اشتباه کوچیک میکردیم یا یه تغییری رو انجام میدادیم، یه جرقه میزد و همه چیز تموم میشد. چاره ای نبود، جون مردم در خطر بود. باید اطراف چاه رو میکندیم، ولی هم مصالح دور سوراخ سفت بود و هم بوی تعفن چاه اذیت میکرد. نشستیم فکر کردیم که چه کنیم. یه کارگر افغانی پیدا کردیم و گفتیم 10,000 تومان بهت میدیم، برو پایین فقط این تنابو ببند به قلاب این موشک. گفت اگر 10,000 تومان که هیچی، 30-40,000 تومان هم به من بدید من این کار رو نمی کنم. و اینجا بود که ما به فکر افتادیم که باید خودمون یه چاره ای رو پیدا بکنیم. وقتی که افغانیه همچین حرفی رو زد موندم چی بهش بگم. بنده خدا حق داشت. نگاه کردم به بچه‌ها، گفتم بچه‌ها این وظیفه ماست، ما باید خودمون این کار رو انجام بدیم. آخرش هم خودمون رفتیم تو دل چاه. از هر ضربه کلنگ که میخورد، صدای فلز بمب رو که میشنیدم مو به تنم سیخ میشد. بالاخره قلاب رو بستیم و بمب رو کشیدیم بیرون. ولی من اونقدر توی چاه مونده بودم که بوی فاضلاب شده بود بوی عادی نفسام. وقتی که اومدم بیرون همه ازم فاصله میگرفتن. هیچ کس حاضر نبود منو سوار ماشینش بکنه. من مونده بودم با یه بمب خنثی شده و یه بوی لعنتی که انگار تا مغز استخونم رفته بود. اما گذشت. تا سال 1365 تقریباً 1 سال خورده‌ای تهران رو بمبارون نکرده بود عراق، اما زمستون سال 65 دوباره شروع شد این داستان لعنتی. 27 دی ماه 1365 برای اولین بار یه میگ 29 عراقی اومده بود تهران برای بمبارون. اینقدر لو لول پرواز کرده بود که مردم توی تجریش به اغراق میگفتن که خلبان جنگنده‌اش رو هم دیدیم. وقتی جنگنده میاد پایین سوخت زیادی رو مصرف میکنه. سوخت استاندارد کفاف نمیده. اون روز مخزن‌های سوخت اضافی اون رو تا تهران آورده بودن، اما اون تانک‌ها تموم شده بود و میگ 29 تانک‌ها رو توی دارآباد انداخته بود و بقیه راه رو با سوخت خودش اومده بود. زاویه پروازش نشون میداد که میخواسته بره جماران رو بزنه ولی نتونسته بود و بمبی که انداخته بود خورده بود توی ولنجک. بمبا افتاده بودن توی ولنجک. یکیشون خورده بود توی یکی خونه خیلی بزرگ و کامل منفجرش کرده بود. یکی دیگه خورده بود توی دانشگاه ملی، یعنی دانشگاه شهید بهشتی، ولی عمل نکرده بود. حالا نوبت ما بود که جلوی فاجعه رو بگیریم. سریع رفتم اون بمب منفجر نشده رو خنثی کنم. وقتی که رسیدم یه لحظه سکوت محض بود. صدای تیک تیک بمب همه جا پیچیده بود. من و رفیقم کنار بمب وایساده بودیم، نفس میزدیم. عرق از روی پیشونیمون میچکید. رفیقم گفت فیوز 904 رو باز کنیم یا نه؟ وقت داره تموم میشه. من گفتم آروم باش، هیچ حرکت اضافی نکن. هر حرکتی بکنی ممکنه که منفجر بشه. سریع رفتیم نگاه کردیم، بازرسی کنیم ببینیم اصلا داخل این بمب چه خبره. هر چی که بیشتر جلو میرفتیم با چیزای جدیدتری روبرو میشدیم. یهو رفیقم گفت لعنتی، مگه میشه این فیوز آمریکاییه؟ من با همون حال اضطراب تعجب کردم و گفتم وقت نیست، فعلا باید خنثیش کنیم. دارم سیم آبی رو قطع میکنم. بعد یه لحظه سکوت سنگین شد و صدای نفس عمیق خودم بمب خنثی شده رو به من نشون داد
وقتی که نگاه کردم مونده بودم چرا این بمب اینطوریه. بمب روسی بود اما روش فیوز 904 آمریکایی بود. ما هم فیوز 904 داشتیم روی بمبامون، ولی این فرق داشت. اول فکر کردم که اشتباهی هواپیماهای خودمون زده باشن این بمب رو. فیوز رو باز کردم، مدلش رو نگاه کردم، سریالش رو خوندم، دیدم مال ما نیست. ظاهرش درسته اما مال ما نبود. اونجا بود که فهمیدین این فیوز آمریکاییه که توی برزیل و شیلی به سفارش عراق ساخته شده. یعنی یه تغییر کاربری داده بودن که فیوز آمریکایی رو بشه روی بمب روسی نصبش کرد. یعنی بمب آمریکاییه اما هواپیما روسیه. همون روز رادیو ایران اعلام کرد که شرق و غرب با هم ساختن و دارن واسه عراق کار میکنن. واقعیت هم همین بود. اونا داشتن همه جوره به عراق کمک میکردن. بمبارون تا شب 19 فروردین 67 ادامه داشت. روز 19 فروردین قرار بود انتخابات مجلس باشه. یادم میاد ماه رمضان بود، سحری خورده بودیم. از اتاق شیفت که اومدم بیرون هوا داشت روشن میشد و واقعا هوا چقدر خوب بود. ایستاده بودیم توی شهر رو داشتیم آسمون رو نگاه میکردیم که یکی از بچه‌ها گفت این هوا چقدر آرومه، خیلی مشکوک میزنه. نصف حرفش هنوز تموم نشده بود که یه بمب دقیق روبرومون توی اتوبان افسریه فرود اومد، روبروی قصر فیروزه، همون حوالی اصفهانک. اون موقع اونجا گوسفند میفروختن. چون ما نزدیکترین نقطه بودیم پریدیم تو ماشین و گاز دادیم و رفتیم سمت محل. وسط راه از روی فرار مردم فهمیدیم که کجا خورده. همیشه میگفتم که هر جا مردم دارن فرار میکنن تو باید برعکسش بری توی نقطه‌ای که هر اتفاقی افتاده. پیچیدم توی کوچه، دود و آتیش یه خونه رو داشت میسوزون. 2 طبقه بود. رفتم توی حیاط، از پله‌های ساختمون دویدم بالا راهرو و بعد هم یه اتاق. پا که گذاشتم توی اتاق یه لحظه یخ کردم. سر جنگی موشک داشت میسوخت درست وسط اتاق. زیرش 2 تا جنازه سوخته بود. بوی گوشت سوخته پیچیده بود، همه جای اتاق و خونه رو پر کرده بود. نفسم بند اومد. هر لحظه ممکن بود که منفجر بشه. دیدن اون صحنه هم وحشت بود هم داغ دل. سختی کار رو برای من 2 برابر میکرد. آتیش لحظه به لحظه شدیدتر میشد. فیوز موشک عمل کرده بود. میدونستم که یعنی چی. یعنی هر لحظه یه انفجار که همه چی رو میکنه نیست و نابود. عقل میگفت که ول کن، فرار کن، برو. ولی یهو همه چیز عوض شد. دویدم پایین که بزنم بیرون، اما در رو که باز کردم دوباره خشکم زد. پشت در پر شده بود از مردم. شاید 500 نفر آدم دور این خونه جمع شده بودن و پشت در وایساده بودن. یه لحظه به اینا نگاه کردم. باید تو ثانیه تصمیم میگرفتم. گفتم اگر من ول کنم برم و این بمب منفجر بشه مردم کشته میشن. سریع دوباره در رو بستم و بدو رفتم سمت بمب. اون همه آدم، اون آتیش و اون موشک، راه فراری نبود. برگشتم بالا توی همون اتاق ایستادم و با خودم گفتم یا الان یا هیچ وقت. موشک رو نگاه کردم. یه جاش یه جداره ترک داشت. از همون شکاف تونستم فیوزا رو ببینم. پشت کپسولای نیتروژن بودن. میدونستم که این موشک 2 تا فیوز داره که با دست باز میشه، ولی اگر آتیش بهشون میرسید دیگه همه چیز تموم میشد. فقط یه کار تونستم بکنم. دستم رو بردم داخل همون شیار و همون لحظه دستم سوخت. یه قسمت از پوست دستم چسبید به آهن داغ شده و یه تیکه از پوست دستم رو کند، ولی من نمیتونستم دستم رو در بیارم. باید اون فیوز رو در می آوردم. میلیمتر به میلیمتر چرخوندمه. هر 10 ثانیه مجبور می شدم یه قدم عقب برم. صورتم داشت میسوخت. حرارت اینقدر شدید بود که نمیتونستم زیاد اونجا تحمل بکنم. بالاخره فیوز اول رو کندم و پرت کردم بیرون. اما فیوز دوم، همون داستان، همون داغ، لعنتی خیلی خطرناک بود. این یکی رو هم با همون وسواس، با همون عقب رفتنهای چند ثانیه‌ای بازش کردم و پرتش کردم بیرون. شاید فقط 2 دقیقه یا 3 دقیقه طول کشید، ولی قسم میخورم که هر ثانیه‌اش یک عمر برای من گذشت. وقتی که فیوزا افتاد بیرون نفسم رو ول کردم. خب دیگه نمیتونستم تکون بخورم.
هیچ وقت توی عمرم اینقدر سریع فیوز یه موشک رو باز نکرده بودم. این دفعه ترس بود که بهم شتاب میداد، چون میدونستم اگر یه لحظه دیر کنم نه فقط من، همه اون جمعیت اون پایین میرن روی هوا. شخصا فکر میکنم که من شاید واقعا شهامت این رو نداشته باشم که این کارها رو انجام بدم. این کارها از آدمایی برمیاد که جنسشون از فولاده، واقعا روحیه‌ای دارن که میتونن هر کاری رو، هر تصمیمی رو توی لحظه بگیرن و فداکاری بکنن. و اینجاست که فرق بین یک آدم معمولی و یک قهرمان مشخص میشه. ولی من قبل از اینکه برم سراغ داستان این مرد بزرگ، میخوام یه سوال رو اینجا از شما بپرسم. اگر شما جای این عزیز دل و این قهرمان وطن بودین، بین فرار کردن و نجات دادن مردم چند ثانیه فرصت داشتین، کدوم راه رو انتخاب میکردید؟ واقعاً پیش خودتون فکر کنید، ببینید که خودتون رو میتونید بذارید جای اون، میتونید خودتون رو بذارید جای این قهرمان. من که تواناییش رو ندارم. اما بریم برای معرفی این قهرمان وطن از نیروی هوایی ارتش، جناب جواد شریفی راد، یا بهتر بگم یکی از نمادهای گمنام شجاعت و فداکاری برای این آب و خاک. جواد سال 1338 توی شهرستان سرخس، شمال شرقی خراسان به دنیا آمد. از همون بچگی آدم پرتلاشی بود. سال 55 که مدرسه‌اش تموم شد رفت توی نیروی هوایی. اول آموزش زبان انگلیسی و نظامی رو دید، بعد رفت سراغ سمت‌ها و پست‌های تخصصی تر. اولش توی بخش تدارکات کار میکرد، اما زود رفت توی کار تخریب و خنثی‌سازی مهمات هوایی. توی مرکز پشتیبانی و آموزش هوایی شهید خضرایی تهران، جواد خیلی زود خودش رو نشون داد. استادایی مثل تیمسار خسروی که خیلی سختگیر بودن دیدن که جواد جدیه و پشتکار خیلی زیادی داره و سریع همه مراحل علمی و فنی رو رد کرد. کم کم تبدیل شد به یکی از بهترین ها، معلم و مدرس توی زمینه خنثی‌سازی بمب‌ها و مهمات. جنگ که شروع شد، جواد بدون معطلی رفت وسط میدان. اولین تجربهش هم خنثی‌سازی بمب‌های عمل نکرده توی اولین حمله هوایی عراق به 10 مرکز نظامی ایران بود. اونجا ساعتها با همکاراش تلاش کردند تا بمب‌ها رو از رمپ پروازی و آشیانه‌ها بردارن و خنثی بکنن. اگر به داستان این قهرمان علاقه دارید، مجموعه خاطرات ایشون توی کتاب حرفه‌ای چاپ شده. ولی یه چیزی رو میخوام بهتون بگم که واقعا ناراحت کننده است. جناب جواد شریفی راد در 18 دی ماه 1392 به همراه 4 نفر دیگه در پشت صحنه فیلم معراجی ها توی یک سانحه انفجار فوت میکنن. اما فداکاری های ایشون و خانواده محترمشون هیچ وقت نباید از یاد ماها بره. ما خیلی سعی کردیم گوشه ای از این همه سال دلاوری این قهرمان وطن رو داخل این ویدیو به شما نشون بدیم، ولی قطعاً کافی نیست. امیدوارم که با معرفی این قهرمان وطن و یک ویدیوی متفاوت از قهرمان‌های این آب و خاک تونسته باشیم نظر شما رو جلب کرده باشیم. حتما نظراتتون رو برای من بنویسین. دوست دارید در مورد کدوم قهرمان، در مورد کدوم رسته، در مورد کدوم سازمان براتون ویدیو بسازیم؟ حتما برای ما بنویسید. مطمئن باشید که من خودم شخصا تمام این نظرات و درخواست‌های شما رو در آخر کنترل می‌کنم. اینجا زاغ مدیاست و من جلال هستم.